مأموریت هایزر واقعا چه بود؟ جزئیات بیشتر از کامبیز فتاحی. ژنرال هایزر که فرستاده آمریکا بود که آمد ایران برای اینکه شاید بتوانه یه جوری نجات بده، از دست انقلاب رژیم رو نجات بده و حفظ بکنه، ژنرال آمریکایی دستور قتل عام هموطنان را به ارتش بود ایرانی میدهد و او عمل میکنه. Hello, I'm General Hizer. آیت الله خامنه ای درباره این مرد صحبت میکند. ژنرال هایزر، فرستاده نظامی کارتر به ایران در آخرین روزهای حکومت پهلوی. مردی که بنابر تاریخ رسمی جمهوری اسلامی به ایران آمد که کودتا کند، ولی در برابر موج انقلاب شکست خورد و رفت. هواداران شاه اما سال هاست که ژنرال هایزر را به خونسا کردن برنامه کودتای ارتش متهم کردند. اینکه به عقیده آنها مأموریت 4 هفته‌ای هایزر فلج کردن ارتش و کمک به پیروزی آیت الله خمینی بوده. بعد از 40 سال ابهام و اتهام و روایت‌های متناقض، حالا گزارش‌های فوق سری ژنرال هایزر برای اولین بار از صندوقچه اسرار دولت آمریکا بیرون آمده. اسنادی که نشان می‌دهد فرستاده کارتر حداقل در 2 مقطع حساس انقلاب از کودتای احتمالی ارتش جلوگیری کرده. یکی در زمان خروج شاه از ایران و دیگری در آستانه بازگشت آیت الله خمینی به کشور. 2 سناریویی که فرماندهان ارتش شاهنشاهی به شدت با آن مخالف بودند. گزارش‌های ژنرال هایزر فقط به رؤیت عده کوچکی از دستیاران کارتر و شخص رئیس جمهوری آمریکا می‌رسیده. بنابر این اسناد ژنرال آمریکایی در تهران ساعت‌ها با سران ارتش ایران کلنجار می‌ره تا فکر سرنگون کردن دولت بختیار رو از سرشون بیرون بیارن و از مخالفتشون با رفتن شاه از کشور دست بردارند. سرسخت‌ترین فرمانده ارتش بنابر اسناد هایزر سپهبد امیر حسین ربیعی فرمانده نیروی هوایی بوده که تا لحظه آخر در برابر برنامه سفر شاه مقاومت می‌کند. بنابر یک سند هایزر فقط در 1 روز 10 ساعت با سپهبد ربیعی صحبت کرده تا قدری موضعش را نرم کند. 3 روز پیش از خروج شاه از کشور، وزیر دفاع آمریکا در پی صحبت تلفنی با هایزر به کارتر گزارش می‌دهد. هایزر 3 ساعت با ربیعی دیدار کرد. ربیعی دوباره خواهان کودتا شد و گفت ارتش باید بعد از رفتن شاه قدرت را در دست بگیرد. در غیر این صورت به سرعت فرو خواهد پاشید. هایزر محکم بر سر موضعش ایستاد که ارتش باید به بختیار فرصت تشکیل یک دولت مؤثر و برقراری نظم در کشور را بدهد. گزارش دیگر به کارتر 2 روز قبل از بازگشت آیت الله خمینی به ایران. هایزر معتقد است که اگر او در زمان خروج شاه از کشور در تهران نبود، احتمال داشت یک کودتای نظامی اتفاق بیفتد. آنها حتی ساعت تعیین شده برای کودتا را به او داده بودند. هایزر دستور داشت از کودتا جلوگیری کنه، اینکه ژنرال ها رو بعد از رفتن شاه کنترل کنه. هرچند یک استثناء وجود داشت، اینکه اگه به نظر می رسید حزب توده و کمونیست ها در آستانه قدرت گرفتن هستند، او باید عقب می ایستاد و میذاشت ژنرال ها دست به کودتا بزنند. اما توی دستورای هایزر چیزی درباره جلوگیری از به قدرت رسیدن اسلامگیرها نبود. واقعیت اینه که مقام‌های وقت دولت آمریکا از اسلام سیاسی و اینکه خمینی که بود یا چه می‌خواست درکی نداشتن. هنوز شاه ایران را ترک نکرده بود که آمریکا سران ارتش را به مذاکره با اردوی آیت الله خمینی تشویق می‌کند. دیدار با محمد بهشتی و مهدی بازرگان که سفارت آمریکا در تهران با آنها در تماس بوده. ژنرال هایزر هم پشت صحنه سران ارتش را به حاضر شدن در پای میز مذاکره ترغیب می‌کرده. گزارش دیگر وزیر دفاع به کارتر در آستانه رفتن شاه. دیدار سران ارتش و رهبران دینی هنوز انجام نشده. هایزر تلاش خواهد کرد که تدارکات دیدار را تسریع کند. من به هایزر درباره تلاش‌های خودمان از طریق دولت فرانسه و یکی از نزدیکان خمینی برای تشویق او به تسهیل چنین دیداری گفتم. چالش بزرگتر اما آماده کردن فرماندهان ارتش برای موافقت با بازگشت بدون خونریزی آیت الله خمینی به کشور بوده. اسناد حکایت از آن دارد که فرستاده رئیس جمهوری آمریکا برای جلوگیری از واکنش تند سران ارتش خط مشی تشویق نرم و محتاطانه را در پیش می‌گیرد. گزارش دیگر به کارتر در 2 بهمن 57. هایزر گفت که فعلا درباره مصالحه با خمینی و حمایت ما از آن یک خط مشی مستقیم را با فرماندهان ارتش در پیش نمی‌گیرد، بلکه می‌خواهد بازگشت خمینی به کشور را برای آنها
حداقل به یک رخداد قابل تصور تبدیل کند. موضع او این خواهد بود که باید از اقدامات بختیار حمایت کنند. در نهایت این شاپور بختیار بود که تحت فشارهای داخلی شدید فرودگاه‌ها را باز کرد و آیت الله خمینی به ایران بازگشت، در حالی که بنابر اسناد آمریکا بنیانگذار جمهوری اسلامی وعده‌های محرمانه زیادی به دولت کارتر داده بود، اینکه در آینده شیرهای نفت را به روی غرب نخواهد بست، به منطقه انقلابی صادر نخواهد کرد و با آمریکا رابطه‌ای دوستانه خواهد داشت. ترسیم تصویری از یک حکومت اسلامی ضد کمونیست و متمایل به غرب که واشنگتن آن را به بروز جنگ داخلی یا یک کودتای خونین در ایران ترجیح می‌داد. کاری که هایزر در نهایت انجام داد این بود که ژنرال‌ها را خنثی کرد، اما این کار به طور غیر عمدی انجام شد. او واقعا نمیتونست درک کنه که چرا ژنرال‌ها اینقدر درباره برگشتن خمینی به کشور نگران بودن. اونا حقیقتا از جون خودشون میترسیدن. فکر میکردن که یک حمام خون به راه خواهد افتاد و افسران ارشد اول از همه کشته خواهند شد. روزی که فرماندهان ارتش اعلان بی‌طرفی کردند و انقلاب پیروز شد، فرستاده نظامی رئیس جمهوری آمریکا دیگر در ایران نبود. هایزر به قرارگاهش در آلمان بازگشته بود. بنابر اسناد موجود از جمله آخرین توصیه‌های فرستاده کارتر به سپهبد ربیعی و سایر سران ارتش که در ایران ماندند و خیلی سریع محاکمه و اعدام شدند این بود: اگر مردم خواستند تهران را هم به آتش بکشند و نابود کنند، بگذارید این کار را انجام بدهند. کامبیز فتاحی، BBC، واشنگتن.